بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. عرض سلام به همراه دنیای عرض ادب و احترام خدمت شما عزیزان و مهتران. الله رو بی نهایت سپاس از اینکه یک بار دیگر این فرصت نصیب ما شد تا خدمتگزار شما خوبان و عزیزان باشیم در برنامه دیگر از برنامه‌های سفره دل. جناب دکتر نور محمد عمرای عزیز هم همراه ما خواهند بود و در پای سخن جناب دکتر خواهیم نشست تا پایان برنامه. از طرف خود ما به نمایندگی شما عزیزان عرض سلام دارم و خوش آمدگویی خدمت جناب دکتر. خوش آمدید. خیلی خیلی لطف دارید. بنده هم البته بعد از بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله و الصلاة و السلام علی حبیبی و مولای رسول الله عرض ادب و سلام دارم، هم خدمت شما و هم خدمت عزیزان دست‌اندرکار شبکه و خدمت تک تک شما میزبانان عزیزی که ما رو تحمل میکنید و با ما همراه هستید در این برنامه ها و امید است که با هم دست در دست هم بتونیم گره های کوری رو بگشاییم. البته گرهی کور وجود نداره، گره هایی که در جامعه هست و ما با دست خودمون احیانا بافتیم و خودمون رو تو حشر انداختیم، یکم خودمون رو بکشیم بیرون. استاد سلیمانی هست و بزرگواری دارند و همیشه هم ما رو در برنامه خودشون شریک میکنند. سپاس داریم از ایشون و در خدمتشون هستیم. خدمت از ماست جناب دکتر. در برنامه گذشته به همراه شما عزیزان در موضوع ازدواج، قبل از ازدواج به موضوع بحث خواستگاری مباحثی مطرح شد. بعد از خواستگاری از محفل خواستگاری خارج شدیم، رفتیم سراغ موضوع دوره بین خواستگاری و عقد و از دوره خواستگاری و عقد هم گذر کردیم، به مسئله عقد رسیدیم و بعد از عقد و فاصله بین عقد و ازدواج که حالا بیشتر به دوره نامزدی معروف هست در اصطلاح جامعه ما و فاصله بین اون عقد شرعی که خونده میشه. ما وقتی که صحبت میکنیم در بین موضوع بحث دوره نامزدی، الان دیگه اگر دوره نامزدی مطرح شد دوره بین عقد و ازدواج مراد ماست. فاصله ای که بیشتر در جامعه ما این دوره رو ما دوره نامزدی مینامیم غالبا و اگرچه در اصطلاح بهترش و دقیقترش همونگونه که در برنامه گذاشتم جناب دکتر اشاره فرمودن دوره قبل از خطبه و قبل از عقد بیشتر نامزدی گفته میشه، چون به نام هم میشن دو طرف و هنوز با هم شرعاً اون حلالیتی که بین زن و شوهر هست براشون دست نداده و به وجود نیامده و هنوز هم نامحرم هستن با هم. اما به هر حال در جامعه ما عرف ما بیشتر بعد از مراسم عقد و خطبه‌ای که خونده میشه، حالا ولی اینکه مراسمی هم نباشه، وقتی که شرعی میشه رابطه، بیشتر این دوره به اسم نامزدی معروف هست. در این فاصله جناب دکتر در برنامه گذشته اشاره هایی داشتن به اولویت ها و نکات مهمی که در این فاصله بین عقد و ازدواج مهم هست و نیاز هست که دو طرف چه آقا پسر چه دختر خانم مد نظرشون باشه که حالا برای عزیزانی که شاید برنامه گذشته رو ندیدن، من از جناب دکتر تقاضامندم که یک خلاصه از آن چه که گذشت رو خدمت ما بینندگان اگر تقدیم کنید جناب دکتر. ما در طی برنامه گذشته اشاره داشتیم که روندی که یک ازدواج در پیش میگیره، اول یه آشنایی عمومی هست، بعد از اون مرحله نامزدی هست که دوتا نام رو به هم میزنیم بدون اون که این به اصطلاح هیچ گونه به اصطلاح محرمیتی به وجود بیاد. این رو قبل از خواستگاری این رو مطرح کردیم. بعدش میاد به اصطلاح مرحله عقد که عقد همون ایجاب و قبول میشه و خطبه عقد خونده میشه و مهریه مشخص میشه و بعد از این مرحله، در مرحله اول که به اصطلاح مرحله نامزدی بود، اشاره شد که یک روندی داره صورت میگیره. ما یه طرفی رو یه تصوراتی داریم، یک آشنایی داریم از این ور اون ور، میخوایم این رو به اصطلاح ببینیم که واقعا اون اخباری که به ما رسیده مصداقیت داره یا نداره. مصداقیتش برای ما ثابت شد، به طرف رو تا حدود زیادی شناختیم و اومدیم نشستیم با هم و گفتیم که به اصطلاح این دو تا شخص به اصطلاح این دختر پسر کفء هم هستن، مناسب هم میخورن، مناسب هم هستن و اینا رو میشه با هم جمع کرد. خانواده ها این به اصطلاح روند رو پیش گرفتن. الان ما در یه مرحله جدیدی قرار میگیریم.
مرحله اول مرحله بود که ما به اصطلاح میدان برای ما باز بود که هر وقت که مناسب دیدیم یا مسئله را به اصطلاح دیدیم که به نفع ما نیست عقب نشینی کنیم، جریان رو فسخش کنیم. خیلی راحت و شوچو که هیچ به اصطلاح قراردادی ما نداریم. یه قرارداد اجتماعی بود. الان اومدیم یه قرارداد دیگه ای به اصطلاح به وجود میاد، هم اجتماعی است، هم حقوقی و هم شرعی. در اینجا دیگه الان قضیه عقب نشینی اصلا مطرح نیست. الان ادامه ماجراست. یعنی ولی اینکه اگر مثلا دو نفر در این فضا احساس بکنن که به درد هم نمیخورن یا نباید به عقب نشینی فکر بکنن. الان دیگه مسئله این نیست که ما اصلا نباید روی این مسئله فکر کرد که ما به درد هم میخوریم یا نمیخوریم. این مرحله قبلش بود. تا این مرحله که رسیدیم الان ادامه ماجرا رو باید پیش بریم. در مرحله اولش ما حق داشتیم که به اصطلاح فکر کنیم که میتونیم به درد هم بخوریم نخوریم فلان. بعد از عقد دیگه این مرحله گذشت. الان ما خیلی اشتباه است که عقب نشینی کنیم. به چه دلیل؟ چون که ما در مرحله نامزدی همیشه دنبال ایدئال ها هستیم و مناسب هستیم نیستیم فلان. بعد از عقد الان در به اصطلاح میخوایم که زندگی رو به چشم واقعیت زندگی رو بنگریم. اگر قبل از این توانمندی برای ما ایجاد نشده بود، الان دیگه ایجاد شده که الان با اون وضعی که هست راضی باشیم، فکر ساختن باشیم. متاسفانه جوانای ما این مسئله رو درک نمی کنن و فکر میکنن هر وقت دلشون خواست میتونن از گود خارج شن. الان هم بعد از ازدواج هم نمیدونم 10 سال 20 سال از ازدواجش گذشته تازه فکر طلاق میفته. اینا حالت بیمارگونه است و یکی از مهمترین مسائلش ضعف ایمانی است. ضعف ایمانی، ببینید ما در مسائل ایمانیمون یه چیز بسیار پررنگی هست از ایمان که اون هست ایمان به قضا و قدر الهی. یکی از ارکان اسلام که وقتی ما میگیم ارکان ایمان، یکی که به اصطلاح ایمان به قضا و قدر الهی. یعنی چه ایمان به قضا و قدر الهی؟ من در این قدر خودم اومدم. حالا کسی میخواد بگه که به اصطلاح من پدر مادر برای من انتخاب کردن، نمیدونم توصیه‌ای برخی از دوستان بود و من گول خوردم. کل این مفکوره‌ای که به اصطلاح دیگران برای من انتخاب کردن یا من گول خوردم، این در واقع با عرض پوزش یه فوش هست به خود. چرا؟ که یعنی من اینقدر نفهم و چلاق و پلاق بودم، حالا الاغشو نگیم، که به اصطلاح منو مثل یک آدم کوری که کسی گرفت و من هیچی به اصطلاح اختیاری از خودم نداشتم. نه، این یه دروغی که ما به خودمون میگیم. درسته دیگران انتخاب کردن، شاید دیگران فشار آوردن، اما شما اختیار داشتید، در طول این مدت اختیار داشتید که بپرید. خب نپریدید، صبر کردید. حالا چرا صبر کردید؟ آقا صبر کردم، من نخواستم که دایی ازم ناراحت بشه. من میترسیدم که اگر نبگم نمیدونم پدرم یا مادرم آقم میکنه. هر چه که بود، هر چه این فشارها که بود، من تحمل کردم. من صبر پیشه گرفتم. من زندگی رو به شیوه واقعیش نگاه کردم. پس من یه بزرگمنشم. من انسان وارسته‌ای هستم. من انسانی هستم که به ارزش‌ها بها میدم. ببینید زندگی از دو قسمته، یکیش ارزش هاست، یکی شهوت ها. من اومدم ارزش ها رو اینجا پررنگ‌تر کردم. گفتم که من به خاطر دایی صبر میکنم، من به خاطر به اصطلاح اینی که پدر مادرم ناراحت نشم قبول میکنم، من حرفی برای گفتن ندارم. خب دلم میخواد نمیخواد. الان دیگه این مرحله رسیدم که اومدم عقد شد. عقد خودش در واقع عقد از بین بنده و پروردگاره اکتا، که بعد از عقد ما میشیم دو تا نامحرم میشیم محرم هم دیگه، میشیم لباس تن هم دیگه، میشیم کامل کننده ایمان هم دیگه. پس ما از دو شخص اومدیم به یک شخص رسیدیم. الان ما شدیم ما، و قبل از این من و تو بودیم دیگه. الان شدیم ما، یک روح در دو بدن، یا یه روح در دو بدن یا دو روح در یه بدن. خب الان یکی شدیم. حالا یکی شدیم. حالا که یکی شدیم، الان ما اومدیم امضا کردیم در یک قرارداد با خداوند متعال، هر یکی از ما جداگانه، که من نوعی
پروردگار یکتا عهد و پیمان میبندم که این همسرم رو خوشبخت کنم. همسره هم اومد عهد و پیمان بست که منو خوشبخت کنه. این عهد و پیمان رو خداوند متعال پذیرفت، ما شدیم محرم هم دیگه. حالا من چرا این رو بالای سرم کلت گذاشته بودن که آقا امضا کن؟ کسی همچین چیزی صورت نگرفت. نه. یه فشارهایی بود، یه ارزشهایی رو من به اصطلاح اولویت دادم، بها دادم، این صورت گرفت. الان این قدر من هست. این چیزیه که قضایی هست که خداوند متعال به اصطلاح اجرا کرده. الان من دو راه پیش دارم. یه راه عقل هست، یه راه بیعقلی. همینجور رک و پوست کنده. راه بیعقلیشو بگیم اولش. راه بیعقلیش اینه که من نمیخواستم و منو مجبور کردن. اگر از من میپرسیدم من اولویت داشت که درسمو تموم کنم. آره این خانواده نمیدونم این مشکل رو دارن. برادر خالو مادر زن داییشون تریاکیه، این به چیه من نمیخوره، به شأن من میگه. من وقتی که تو غلطه که با منفی بافی رفتم، این منفی منو به یه منفی دیگه میکشه، این همینطور به همین صورت بار منفی من زیاد میشه، من در داخل خودم رو داغون میکنم. الان دیگه این طرف شده یه بیمار روانی. یه مورد دیگه است. خب الحمدلله این قضیه گذشت، به اینجا رسید. پشت صحنه چی بود برام اصلا مهم نیست. خب پشت صحنه حالا اجباری بود، اختیاری بود، نمیدونم، به هر حال به اصطلاح ما به این مرحله رسیدیم. قضای الهی به این گذشت و ما شدیم محرم هم دیگه. دلیل گذشت رضای الهی همین محرمیت است. خب حالا من وظیفه دارم این طرف رو خوشبخت کنم. طرف بد اخلاقه، طرف نمیدونم، و تازه دارم کشف میکنم که عیب و ایراداش چقدره. وقتی که من منفیگرا باشم در طرف 1001 عیب و ایراد میبینم. وقتی که مثبت اندیش بشم خوبی ها رو میبینم. بدی ها هم هستن، بله هستن، اما برای من مهم نیستن. یعنی میفهمید که اصلا نباید در این دوران به مسائل بحث‌های دغدغه‌ها و احتمالات و احساس خطرهایی که احتمالاً در دل خیلی هر کسی شاید پیش بیاد دیگه، انسان با یک شخص جدید تازه داره از نزدیک آشنا میشه، بیشتر به اخلاقش، رفتارش، یعنی نباید به این موضوع اهمیت داد در این دوران، نباید اهمیت بدیم به این موضوع که الان خب حالا بعضی شاید بگن من الان چیزای مشکلاتی دیدم که قبلا ندیدم، الان این رو احساس میکنه که یک ضرر و جلوی ضرر هر وقت که بگیریم فایده است. الان ما ضرر نداریم. ما چی داریم؟ یه آیه قرآن کریم داریم که میفرمایند یا ایها الذین آمنوا لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. الان وظیفه من اینه که من خوب باشم. طرف چی ایرادایی داره اینا به من ضرر نخواهد رسان. من وظیفه من، ببینید من اینجا شاگرد نگرفتم، همسر گرفتم، نه شوهر نه به اصطلاح خانم. این مراد از شاگرد، این برداشت شاگرد اینجا یعنی اینجا ما یک کلاس درس نداریم، یه معلم نداریم و یک شاگرد. خیلی خانم‌ها اینو حرفو میزنند، آقایون هم میزنن که من میخواستم حرف منو نمیگیره، من بهش میگم این کارو بکن اون کارو بکن، من بهش تذکر میدم، من نمیدونم این کارو میکنم. به خصوص خانم‌ها اولا اینی که شما تذکر بدید، شما بخواید اصلاح کنید، این حق و کلا ندارید. شما شوهر دارید، نه به اصطلاح شاگرد. شما همسر دارید، شاگرد به اصطلاح شوهر دارید. شما پلیس نیستید، شما قاضی نیستید که بیایید به اصطلاح قضاوت کنید. شما اگر میخواید عوضش کنید، راه حل چیست؟ راه حل اینه که خودتو عوض کنید. تو کی؟ تو 100 سال دیگه. من اومدم بهترین شدم. خب وقتی که من بهترین بشم، خود به خود طرف مقابل متاثر میشه. هل جزاء الاحسان الا الاحسان. امکان نداره من خوبی کنم طرف مقابل خود به خود خوب میشه. یعنی ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
یعنی شما وقتی که با خوبی رفتار میکنید، اون طرفی که اصلا شما را نمیخواد، اصلا با شما یه دشمنی داره، اصلا نمیدونم هر چیز لج میکنه، خب هرچی من میگم خلاف اون کارو میکنه، باید بکنه. تو چرا بگی؟ چه کاره ای هستن؟ تو من معلمی که دستور بدی، نمیدونم پلیسی. خب پس اینجا یه مشکل هست. مشکل در طرف مقابل نیست، مشکل در من هست. در قضیه به اصطلاح روابط ازدواج بعد از عقد همیشه متهم کیه؟ مرد. نه، همیشه متهم اون کسیه که از دید فکر زن، میکنه از بین این دوتا بیشتر مرد متهمه. نه، از ما متهم رو کسی رو میگه همون کسی که ادعا میکنه که فهمیده تره. زن میگه که غالبا من خانم تو این جریان غالبا خانم زرد متهم میکنه که این اخلاق داره، این رفتار داره، اینطوره. دقیقاً. چون خودش که به هر حال خواستگار شده اومده بودن به خواستگاریش، الان این ادعا میکنه که من این آقا رو نشناخته بودم. و احیانا هم آقا این ادعا رو میکنه. چون که ادعا میکنه، آقا یه موردی هست که به اصطلاح طرف خانم همیشه مظلوم نماتر هست. احساس میکنه به اصطلاح مردم یا جامعه اینطور فکر میکنن که خانم مظلوم نماست، یه زنی بیچاره است، حالا چی از دستش برمیاد، شوهرش امر و نهی میکنه، فلان میکنه. در واقع اینطور نیست. اون کسی که ادعا میکنه که به اصطلاح طرف مقابلش ایرادایی داره، مشکلایی داره، اون متهم اصلی است و اون تنها کسی است که ما ازش انتظار حل رو داریم. چون که احساس خودش میگه که من میفهمم، من خدا دوستم، شوهرم خدا ناشناس هست، من آدم فریخته ای هستم، میخوام عوضش کنم. این حرف رو میزنیم. ولی اینکه به زبان نیاره در عمل داره میگه اینو. خب پس اینجا این شخصی که این حرف رو میزنه این متهم اول هست، باید اینه که حل رو بیاره و حل هم از اول خودش شروع میشه. خب که من بیام در اینجا اون وظیفه‌ای که من دارم رو ادا کنم. چرا وقتی که من روز قیامت از این دنیا رفتم، خداوند متعال نخواهد پرسید که فلانی چیکار کرد. از من میپرسه که شما چیکار کردی؟ حالا من بگم که بارالله من بیش خوبی نکردم، آخر این آدم نبود، این مگر این کارو میکرد، فلان میکرد، حرف من نمیگرفت. خواهند گفت که یواش، تو که بودی؟ ما داریم از کار شما میپرسیم، نوبت اون میرسه. از اون هم مثل همونطوری که از شما بازخواست میکنیم، از شوهرتون هم بازخواست خواهیم کرد. همونطور که از شما آقا بازخواست میکنیم، از همسرتون هم بازخواست خواهیم کرد. پس اینجا ما چی داریم؟ اینه که به اصطلاح هر یکی مسئولیتش به اصطلاح مسئولش خودش هست. پس یک قضای الهی بر این رفت که ما دوتا با هم جمع بشیم. من چه کار میکنم؟ بر این قضای الهی اعلام رضایت کامل میکنم. بازم تاکید میکنم قبل از این چه مسائلی بود که من این دختره رو انتخاب کردم یا این پسر رو، اجباری بود، اختیاری بود، ارزش نگر بودم، هر چه بود، الان اومد عقد شد. بعد از این من راه برگشت ندارم. شریعت خداوند به من راه برگشت نمیده. اگر من برگشتم گوشمو میگیره. اگر هیچ موردی نشده، طرف میاد میگه به هم میزنم، آقا نصف مهریه رو پرداخت. پس اینجا یعنی شما دارید هر گونه بازگشتی، چون که این یه لطمه بر وجاهت طرف میذاره. چرا نیمه راهش کرد و رفت؟ طبیعتاً به هر حال غیر قول مردم نمیشه جلوشو گرفت. خب پس اینجا شما یه لطمه اجتماعی میزنید برای یه قرارداد اجتماعی. پس اینجا یک قضای حقوقی مطرح میشه و قضای دینی هم مطرح میشه که اینجا باید طلاق بدیم. اینجا دیگه همونطوری که به اصطلاح اومدیم عقدی شد و یک راهکار قانونی رو ما پی گرفتیم تا یک مسئله شرعی تحقق پیدا کنه و تحقق پیدا کرد، الان بازگشتش هست و باها هم داره. الان طرف اومد بازگشت. با بازگشتن این یه مسائلی که صورت گرفته در جامعه، یک روابط اجتماعی صله رحیمی جدیدی ایجاد شده، اینا پاک شدنی نیست. مادر خانمش تا روز قیامت مادر خانمشه. حالا این طلاق داد نداد این دیگه مشکل اون است.
این مرد در قبال این مادر خانم تا روز قیامت مسئولیتی داره. مسئولیت داره. این مادر خانمش بود، یه روزی مادر خانمش بود، پس محرم شد، نمیدونم روابطشون به صورت تا حدودی شکل مختلفی گرفت، این نمیتونه با این خانم ازدواج کنه، نمیتونه. پس این قضایای یک به اصطلاح پیوندهای جدیدی صورت گرفت که با این طلاق این پیوندها هم گسستنی نیست. اینجا میتونه اجازه بدید یک فضای دیگه از همین فضا صحبت بکنیم. در دوران بین عقد تا خواستگاری، چیزی که خیلی به هر حال برای خود دو نفر حداقل مهم هست، فضای حاکم بر این رابطه است بین خودشون، حالا سوای قیل و قال خانواده و اهدافی که دارن. خود این رابطه از بعد عاطفی محدودش چقدر باید باشه. به عنوان مثال، حالا مخصوصا که این به هر حال هر دو طرف در خانواده خودشون زندگی میکنن، در ارتباطشون، در صحبت کردنهاشون، در تماسهاشون، در حالا پیامی رد و بدل میکنن، الان که با به هر حال ارتباطات تصویری هم شاید باشه. من میخوام خیلی چون راحت‌تر صحبت کنیم تو این موضوع، شاید سوال خیلی از بینندگان عزیز هم باشه. ما همیشه در بین افراط و تفریط، ما اشاره هم کردیم در برنامه گذشته که بعضی خانواده اصلا اجازه نمیدن که این دو نفر همدیگر رو ملاقات بکنن. بعضی هم کلا رابطه رو به حدی آزاد میگذارن که کلا فرزندشون هم در مراسم ازدواجشون باشون شرکت میکنه. بعداً محدود این رابطه چقدر باید باشه؟ یعنی چیزی که مناسبه. شرعاً که اشاره کردید که از لحاظ شرعی هیچ محدودی وجود نداره برای این رابطه و شرعاً شرع هیچ محدودی نگذاشته، چون زن شوهرن دیگه، خود به خودشون. اما چی مناسب تره؟ یعنی برای این با توجه به اینکه زندگی پیش رو هست که زندگی مشترک خواهد بود، با هم زندگی خواهند کرد و یک سری اهدافی اونجا دنبال میشه، این محدوده این رابطه تا چه حدی باشه، چه جاهایی محدوده کنترل بشه، چه مواردی محدوده آزاده یعنی کنترل نشه بهتره؟ ببینید الان از نظر شرعی اینها کاملا زن و شوهرن. بله. هیچ گونه محدودیتی هم وجود نداره. هیچ گونه قانونی اینها رو از هم جدا نمیتونه بکنه و اینها هر آزادی کامل داره از نظر شرعی. اما شرع یه بها داده به چی؟ به عرف. اون عرف هم باید یه عرف معقولی باشه. بله. یه اعرافی رو ما میذاریم که بسیار اعراف سخت هست. یه طرف بعد از اینکه عقد کرد تو محوطه نباید پیداش بشه، نباید اون طرفا نه زنگی بزنه و نه سلام علیکی و فلان. این محدودیت این عرف رو ما یا بشر در مناطقی گذاشته و هدف هم داشته. هدف از این عرف این بوده که مرد رو بیشتر تشویق کنه تا زودتر بیاد ازدواج را بندازه و قضیه به اصطلاح تموم بشه و به اصطلاح حرف تو دهن مردم نیفته. خب حالا این یه عرف هست، عرف نادرستی هست. مردم میخوان چی بگن نباید زیاد ملاک ما باشه. در زندگی ما اگر ما بخوایم حرف مردم رو گوش کنیم، آقا میگن که مثلا کوچه رو میشه بست، دهن مردم رو نمیشه بست. یه به اصطلاح اعراف دیگه هست که کاملا اینا آزادن، حتی به اصطلاح صاحب بچه هم میشن. اون وقتی که به اصطلاح دنبال این هستن که یه جوری به اصطلاح زودتر قبل از تولد بچه به اصطلاح وقتی میاد حداقل تو ازدواج پدر مادرش یادش نباشه که تو ازدواج پدر مادرش شریک بوده یعنی. خب حالا این عرف یه حالت به اصطلاح، خب این پیامدهای خودشو داره. اگر اون عرف باعث میشد که اینا بیشتر به اصطلاح در فکر ازدواج باشن و زودتر بیان، که اون باز یک استرس های دیگری رو به وجود میاره، البته اون ضررهای روانی خودشو داره. اینجا این ضررهای روانی وجود نداره، اما یه چیزی دیگه وجود داره، اینه که دیگه اون انگیزه‌ای که باعث میشد جوون در پی راه انداختن ولیمه و ازدواج باشه، اون انگیزه دیگه وجود نداره. اون هر چی که میخواست از قضایای عاطفی و جنسی بهش رسید. حالا چه چیزیه که این جوون رو به اصطلاح بهش انگیزه بده، تحریکش کنه که بیاد به اصطلاح یک برنامه ازدواجی را بندازه؟ وجود نداره. واسه همینه که در این اعراف خیلی وقتا اتفاق میفته که اینا دیگه از منصرف میشن که دوران ازدواج طولانی میشه، اصلا نیازی نمیبینن که یک به اصطلاح ولیمه را بندازن. عقد شد، ازدواج شد، حالا الحمدلله باردار هم شدن، بچه هم اومد، حالا دیگه معنا نداره که یک
افرادی رو بیارن جمع کنن بابا یک ولیمه ای رو بندازیم. خیلی وقتا اینا اصلا قال ولیمه رو از سرشون دور میکنن. میشه، هیچ مورد خاصی اینجا وجود نداره. تنها موردی که هست خب فضا دادن به دهنهای کج، افرادی که کم زبون دراز هستن که حرف بزنن، پشت سرشون حرف بزنن، مجال دادن که مردم غیبتشون رو کنن و این کار درستی نیست. آیا احتمال داره که این آزادی در این نوع دومی که شما اشاره فرمودید که هیچ محدودیتی نیست، شرعاً هم برای تایید میکنه، آیا این آزادی های بین دو طرف در روابطشون، آیا این احتمال داره که چون دیگه به تعبیر شما لذتی باقی نمیمونه که تجربه بشه بعد از ازدواج، احیانا این خودش سببی باشه برای دلسرد شدن دو طرف از همدیگه؟ به این معنا که از همدیگه دلسرد بشن، اینجا دلسردی وجود نداره، اما چون که به اصطلاح خودشون در اگر این احساس رو داشتن، به خصوص اگر مثلا انسانهایی بودن که از نظر علوم شرعی و فهم دینیشون چندان پخته نبودن، اینها احساس میکنن که یه چیزی کم دارن، یه چیزی رو باید انجام میدادن که یک به اصطلاح وجهه اجتماعی رو کسب میکردن با به اصطلاح برای انداختن یک برنامه ازدواج، ولیمه مختصرا. خب این کارو نکردن، احساس میکنن که چشما بهشون یه جوری نگاه میکنه، مردم یه چیزایی میخوان بگن، حالا مردم هم شاید نگن، اما اینا این احساس در اونا وجود داره، چون که احساس میکنن یه چیزی رو کم دارن. تو این به اصطلاح این پروسه کامل بود، یه پیش مهره یه جایی افتاده لق میزنه، قضیه یه مقداری درست نیست. خب این باعث میشه که بله یه مقداری به اصطلاح به خودشون فشار بیارن و اینو باید اینا رو فهموند که نه آقا هیچ مسئله‌ای نیست. اما توصیه بهتر چی هست؟ اینه که آقا به اصطلاح به خصوص دختر خانم‌ها مواظب باشن در قضایای به اصطلاح عاطفی که در دوران عقل هست که زیر بار قضایای به اصطلاح جنسی کامل نرن. قبل از اون نمیدونم پیامک دادن آزادی کامل هست، حرف زدن هر چی دلشون میخواد به هم بگن، شعر و غزل حافظ و هر کسی دیگه رو هم حفظ دارن، هر طوری دلشون میخواد واسه همدیگه بنویسن، نمیدونم قلبای اون جوری بفرستن برای همدیگه. الان که برنامه‌های جدید دیگه انقدر شکلک مکلک داره که اصلا دیگه نیاز به غزل حافظ و مولوی نیست اصلا. خودم شکل خودش یه دیوان شعر هستن. شکلک بفرستم، نمیدونم از اون بوسه های خوشگل مشکل که تو موبایل ها هستن واسه همدیگه بفرستن، هر چی دلشون میخواد به هم بگن بفرستن، نمیدونم. قضیه عکس هم هیچ گونه محدودیتی الان وجود نداره. تنها موردی که هست در قضای عکس اینه که خودشون رو به مخاطره میندازن. احتمال خطر این که دست کسی خیلی گرفتن عکس و گوشی گم بشه، گوشی هک بشه، خیلی داشتیم متاسفانه در به اصطلاح دخترای دانشگاهی این مشکلات رو خیلی دارن که به اصطلاح گوشیشون یه جایی به اصطلاح گم میشه، یک به اصطلاح اشتباهاً عکس رو برای کسی دیگه میفرستن. خیلی اتفاق افتاده اینو. شایع این مورد. بله خیلی متاسفانه. اینه که به اصطلاح خودشون ریسک نکنن، احتیاط بخواهد. قضیه اینه میدونم این عکس ها و فیلم ها و اینا اولا رو رفتنشون خیلی ساده است، افراد دیگه میتونن به سادگی خیلی ساده اینا رو هکشون کنن، تو موبایلشون برن کل بدون اینی که مثلا موبایلشون از دستشون بردارن، بدون اینکه طرف بفهمه، بدون اینکه طرف بفهمه. یعنی اینها به اصطلاح سوء استفاده ابزاری ازشون خیلی زیاد میشه، ریسکش خیلی بالاست. واسه اینه که هرگز توصیه نمیشه که به اصطلاح این کارو بکنن. نمیدونم اما حرف زدن هرچی دلشون میخواد تو گوشای هم دیگه پس بکنن، هیچ یا پچ بکنن، هیچ به اصطلاح موردی نیست. اما اینی که دختر خانوما این ریسکو نکنن که نمیدونم آقا پسر به اصطلاح خیلی اصرار داره، نمیدونم فلان داره، این کاملا طبیعی است. خاصتا در قضای جنسی همین که به اصطلاح طرف یه مقدار خودش رو تحریک کرد، خب بیشتر میخواد تحریک بشه، خود به خود اصراراش بیشتر میشه و نمیدونم حرفاش بیشتر میشه و قول و قرارا و نمیدونم اینو بیشتر میشه. اما اگر زیر بار رفتن بعد دیگه خودشون هم کسی دیگه رو ملامت نکنن که آقا 2 سال گذشته طرف اصلا فکر ازدواج به اصطلاح به همون معنای ولیمه نیست. خب و خب جامعه چطور نگاه میکنه نمیدونم فلان.
این مسائل رو باید خودشون بنا به عرفی که در جوامع هست به خصوص در جامعه خودشون باید با دقت رعایت کنن، هرگز زیر بار نرن و اصلا دختر خانم‌ها احیانا از تهدیدات میترسن که اگه حرفم رو نگیری نمیدونم میرم زن دیگه میگیرم، میرم و بر نمیگردم فلان و از این حرفا. اینا همش مکر و حیله آقا پسراست. در قضایای به اصطلاح عاطفی اصلا دختر خانم هر چه ناز و کرشمش بیشتر باشه به اصطلاح آقا پسر بیشتر شیفتش میشه و به هر حال دنبال قضیه میکنه. اینی که قهر کنه من به اصطلاح قول میدم که هیچ وقت کلاغ از درخت گردو قهر نمیشه. خب میره و یکم نمیدونم تئاتر بازی میکنه و نمایشی میذاره، 2 روز تلفن نمیکنه، قهر میکنه، اما روز سوم میبینی که لپالاچش آویزون شده و باز پیداش میشه. اما اگر نه زیر بار رفتی دیگه اون وقته که دیگه اگر رفت و برنگشت هم من تعجب نمی کنم، چون طرف به اصطلاح اون انگیزه بسیار فوران داره در جوون. وقتی بهش رسید دیگه فکر میکنه ای بابا من چه فکرها میکردم، چه بود این قدرها دیگه آش دنسوزی هم آش دنسوزی نبود که من خودم رو به اصطلاح بندازم روی این مسئله. حالا دیگه بیاد خاصتا اگر عرفهای غلط دیگه‌ای بود در جامعه که بهش اگر وقت شد اشاره کنیم، قضایای به اصطلاح اقتصادی و بارهای سنگینی که به اصطلاح روی داماد میاد به خاطر نمیدونم برنامه ازدواج و نمیدونم از این موارد، به خصوص اگر مثلا قضیه مهریه باز یک مصیبت دیگه ای بود که باز معجل داره و مؤخر داره و نمیدونم شرط و شروط هایی که خانواده به اصطلاح پاپیچایی که برای داماد میذارند یا برعکس احیانا برای دختر خانم میذارند، قضیه جهیز و اینا، این مسائل اگر بود دیگه قضیه ازدواج خیلی وقتها به درازا میکشه، چندین سال طول میکشه و خانواده ها الان پریشان هستند چرا طرف نمیاد، چرا به اصطلاح به هر حال دیگه این سبب اصلیش همون دختر خانمه که به اصطلاح زیر بار رفت. خیلی ممنون جناب دکتر، اجازه بدید به همراه شما بینندگان عزیز میام برنامه میبینیم، برمیگردم در خدمت شما خواهیم بودیم همچنان با ادامه موضوع. الحكمة ضالة المؤمن وبنو الإسلام بها أولى حيث تجدها فعليك بها عنها أبدا لا تتخلى. نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت لا يجدن عرف الجنة أي ريحها وإن ريحها لتوجد من مسير إلى مسيرة كذا وكذا ومن مسيرة كذا وكذا. گروهی زنانی هستند که به ظاهر لباس پوشیدند اما در این حال برهنه هستند. کاسیاتون عاریاتون مائلاتون، دلهایشون تخریب شده، مائل به طرف گناه و انحرافند. و ممیلاتون، با رفتارشون، با سخنشون، با شیوه نگاهشون، با برخوردشون، ممیلاتون دیگران را هم تخریب میکنن، به سوی خود گرایش میدن و یا عملا قولا با رفتار و گفتار و کردار زنان مردان بیگانه را به سوی خود متوجه میکنند، خود را در معرض دید مردم قرار میدن. در فیلم ها نمیبینی، در بازارها خیلی جاها بد حجابی بی حجابی. مائلاتون ممیلاتون رؤوسهن کأسنمة البخت، سرایشون رو به یک شیوهی که آن حضرت فرمود به شکل کوان شتر در میارند، یعنی به مده، اشاره به مدهایی است که در آخر زمان رواج مییابد. این زنان بوی بهشت را نمییابند و بوی بهشت خیلی دور به مشام میرسد. مفسرین و شراح حدیث گفتن این کدام زنانند؟ کاسیاتون عاریاتون، اینا 3 تفسیر معروف داره، 3 توضیح معروف. یکی این که لباسشون چنان چست و چنان تنگ بر اندامشون که برجستگی اندام نمایانه. 2 اینه که واقعا هم یه بخش پوشیدن،
و هی بخشش سرش کلم لغته، اندامش دستاش لغته، طوری که زنان غرب زده و زنان بی حجاب میکنن. یا زنان بد حجابی که برای لباسشون نازکه، ظاهرا پوشیدن ولی لباس اینقدر نازک که رنگ مو ظاهر، رنگ پوست بدن هم ظاهر. این همهش مصداقهای این حدیث هستن، باید ترسید. الحكمة ضالة المؤمن. بله، سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و عزیزان و سروران. همچنان با شما هستیم با برنامه سفره دل. نظرات، پیشنهادات، انتقادات و سوالاتتون رو با ما حتما در میان بگذارید از طریق پیامک، از طریق همون SMS، از طریق پیامگیر صوتی، از طریق واتساپ، از طریق تلگرام، صفحه فیسبوک سفره دل و ایمیل بنده سلیمانی@صالحق.tv. در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. همچنین پیامگیر صوتی شبکه جانی صالحق هم در طول 24 ساعت شبانه روز پذیرای صدای گرم شما بزرگواران و عزیزان خواهد بود در هر موضوعی که به هر حال مرتبط به تمامی برنامه کانال است، برای خصوص آنچه که مرتبط به برنامه ماست، برنامه سفره دل، و حتما ان در برنامه مطرح خواهد شد تمام سوالات و نظرات و پیشنهادات شما بزرگواران. یکی از دغدغه‌هایی که در موضوع بحث ازدواج همیشه یکی از سنگ‌هایی که سر راه قرار میگیره و خیلی ها دلشون خونه از این جریان، علل خصوص آقا پسرها، و گله‌مندن از این حکایت که قبل از ازدواج جاش هست که بهش بپردازیم و بررسی بکنیم در راه دست یافتن به یک راهکاری مناسبتر برای ازدواج. موضوع بحث مهریه هست و مهریه که به هر حال بازارش داغ است، همه جا و همه طرف تا این طرف چایی آوردن برامون. حالا جناب دکتر شما بحث آغاز کنید، من چایی ها رو میگیرم. بله دیگه. حالا شما با آقا پسرها و دفاع از آقا پسرها برداشتید. من اصلا بگم که مهریه چیه؟ مهریه استاد سلیمانی برخلاف اون تصوری که برخی دارن، خب این چایتون شما بفرمایید. موضوع دست من نسوزید، حالا که دست خودتون تا من چای بگیرم. بله، از مهریه میگفتید. بله. ببینید برخی فکر میکنن مهریه یعنی چی؟ یعنی اینه که به اصطلاح ما، البته با عرض پوزش، تصوری هست که فکر میکنند که ما این دختر رو از تو خیابون که پیداش نکردیم، رو زحمت کشیدیم، بزرگش کردیم، حالا دخترمون بزرگ هست، حالا در مقابل یه مبلغی ما باید این دختر رو بدیم. این تصور از طرف خانواده دختر ایجاد میشه. از طرف خانواده دختر یا این تصور رو دارن که ما در مقابل این زحمتی کشیدیم یه چیزی باید بگیریم. انگار که مثلا هندونه میخوان بفروشن، خب زحمت کشیدم، تخمه رو کاشتم، آبیاریش کردم، نمیدونم حالا شیم زدم، کود شیمیایی هم بهش دادم، از حشرات هم حیواناتم نگه داشتم، حالا باید حق زحمه خودم رو بگیرم. که این یک دیدگاه کاملا جاهلانه و زمانهای برده فروشی بود. بازاری بود، بازار آدم فروش ها و اینا، طرف میرفت نگاه میکرد، دختر خوشگلی پیدا میکرد، آقا چنده؟ میخرید.
یه برداشت دیگه هم هست که باز همین جاهلانه که آقا بر مبنای به اصطلاح مهریه ما وجاهت اجتماعی کسب میکنیم. هرچه یعنی چی مهریه‌مون بالاتر باشه بالا کلاس ترین. خب میگه یعنی ما ما این نشان از این داره که ما به حقوق زن بیشتر احترام ما در جامعه به اصطلاح در شأن ما نیست که به کمتر از 1000 تا سکه راضی میشیم. این افراد کلاً چی مشکل دارن؟ اینا همون قضیه، اینها برایشون ارزش مهم نیست، ماده مهم است. ماده که مهم هست یعنی رسیدن به یک ماده، به یک کالا برایشون مهمه، این بهشون به صورت ارزش فکر میکنن، ارزش میگیرن. این انسان اون انسانیه که میگه که ارزش من از مال کمتره. این معناش همینه که وقتی من 1000 سکه طلا میگیرم ارزش پیدا میکنم. یعنی چی؟ یعنی بدون این گرفتن این مال من بی ارزشم، بهای من این قدره. خب یعنی من انسانی هستم که به چی خوشحال میشم؟ به یه کالایی، یه چیزی به دستم برسه من خوشحال میشم. خب از دستش بدم چی میشم؟ ناراحت میشم و سکته میکنم، بی ارزش میشم، احساس میکنم که کل اون بهایی که دادم رفت، همون بهایی که من داشتم، قیمتی که داشتم رفت. اما معنای واقعی مهریه چیه؟ ببینید مهریه در واقع یک هدیه است که آقا پسر به خانم یا دختر خانم میده تا محبت و عشق بیشتر بشه. کلن این هدیه معناش همین است. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله همه ما رو تشویق میکنه تحادوا تحابوا، به هم دیگه هدیه بدید محبت بیشتر میشه. این طبیعت انسان هست. یعنی وقتی یک کسی به شما هدیه‌ای میده یعنی چی؟ یعنی یک نوع ابراز محبت هست، یک احساس خوبی نسبت به شما داره. این هدیه میتونه یه لبخند هم باشه، یه برگ سبز، یه برگ سبز باشه، یه گل باشه، بر حسب افراد مختلف هدیه میتونه معنا داشته باشه و ارزش داشته باشه. شما مثلا میرید ملاقات یک استاد دانشگاه، اگر براش یک کتابی که این استاد به اصطلاح دنبالش هست پیدا نکرده، یا شما رفتید یک کشوری یک جایی یک کتابی رو دیدید براش خریدید، این نسخه خیلی قدیمی هست که تو بازار نیست اصلا، از یک مثلا از جمله اساتیدی هست که روی به اصطلاح مخطوطات کار میکنه اینا، شما یک نسخه های خطی براش میبری، این براش از دنیا و مافیها هم با ارزش تره. شاید اگه یک هواپیما بشه هدیه میدادیم اینقدر خوشحال نمیشد که کتاب بشه هدیه دادیم. بیشتر از این به اصطلاح برای یک استاد همینی که بیری بهش بگی که من شاگردت فلانی هستم، الان فلان کارم. من خودم اولین کتابم که چاپ شده بود یک استادی داشتیم کلاس سوم ابتدایی، معلم ما بود. حالا من رفته بودم کتاب فروشی، استاد اونجا دیدم، فهمیدم که حالا من نمیشناسه، الان یادش رفته. رفتم این کتاب از کتاب فروشی گرفتم، آوردم بهش تقدیم کردم، تشکر کرد، گفتم منو میشناسی؟ گفت نه. گفتم من فلانی هستم، کلاس سوم ابتدایی شاگرد شما بودم. اینقدر خوشحال شد که اشک خوشحالی از گونه‌هاش ریخت، گرفت منو بغل کشید، بوسید، گفت این کتاب خودته؟ گفتم بله. اینقدر خوشحال شد که زار گریه میکرد تو خیابون. خب این حس فضولی من گل کرد. این کتاب چی بود؟ این اسمش یک کتاب خیلی ساده بود، کتاب مناجات بود که اولین بار چاپ شده بود تو ایران. مهم اینه که به اصطلاح البته کتاب هست روی کتابخانه عقیده هست و دوستان میتونن مراجعهش کنن. اینه که به اصطلاح برای هر فرد یک معنای خاصی داره و جایگاه ارزش. برای خانم هم همین معنا داره. طرف وقتی که ما هم دیگر رو شناختیم بر مبنای شناخت مهریه رو تعیین میکنه. خب و هرچه مهریه ارزشی تر باشه مفهومش عمیق تره. مهریه مادی نیست، یعنی همیشه نیاز نیست که مادی باشه. آقای خانمی اومد، البته این خاصه برای رسول الله صلی الله علیه و سلم است که بعضی از خانم ها دیگه می اومدن و می گفتن که یا رسول الله وهبت نفسی لک، من ازت هیچ مهریه‌ای نمیخوام، اگر منو
به اصطلاح به همسری بپذیرید، چون که یک شرف بسیار بزرگی بود. یک افتخار کسی که بیاد به اصطلاح همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم شه، یعنی مادر مؤمنان، و به طور عموم کسی که همسر رسول الله هست یعنی هم در دنیا همسریت همین معنا رو داره، هم در دنیا هست هم در آخرت. بله، بالاترین درجات بهشت رو داره. خب یعنی این آرزوی هر زن مؤمنی بود. بیشک. خب اما خب پیامبر مسائل خاص خودشون رو داشتن، قضایای دین بود، دعوت بود و محدودیت هایی که خداوند متعال برای پیامبر میذاشتن. اینجا بود که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هیچ جوابی ندادن. یعنی اینی که مثلا فعلا این در فکر ازدواج نیستن یا این سوژه‌ای که مثلا مطرح شده مناسب نیست. خب وقتی که از صحابه مدام فقیری بود بنده خدا دید که پیامبر در فکر ازدواج نیستن، فرمودند یا رسول الله اگر شما در فکر ازدواج نیستید بنده در فکر ازدواج هستم. یعنی اگر شما قبول نمی‌کنید بنده ایشون من همسرم قبول می‌کنم. این خانومه که هم به اصطلاح هیچ اعتراضی نکرد، به معنای این است که این خانم در واقع در فکر به اصطلاح ازدواج هست. یک چتر بالا سر می‌خواد. یک همسر میخواد. حالا رسول صلی الله علیه و سلم باشه که دیگه نور علی نور. حالا نشدی که از شاگردان رسالت باشه که بازم افتخار است. خب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که خب شما که ازدواج میکنید حالا چه هدیه میدید؟ چه مهریه به اصطلاح میدید؟ اصلا اسم مهریه بود صداق. یعنی چی؟ یعنی که شما به اصطلاح این مصداقیت این کاری که میکنید یه چیزی به اصطلاح تقدیم کنید که نشون بدید که واقعا صداقت دارید، این مسئله رو به اصطلاح میخواهید. یعنی یه چیزی سر راه نیومده، شما خواستی، درخواست دادید. اصولا در به اصطلاح فرهنگ اسلامی ما همین است که به اصطلاح زن طلب میشه. زن نباید خودش رو ارزش رو پایین بیاره که به اصطلاح طالب بشه. همیشه باید زن معشوقه باشه، مطلوب باشه. خب به هر حال پیامبر خدا فرمودن که چی دارید؟ گفت والا یا رسول الله من هیچ ندارم، همین ازارمو دارم. یعنی چی؟ یعنی این بنده خدا عموما لباس اون وقتا یه ازاری بود و یک به اصطلاح ردایی که رو دوشون مینداختن، یعنی لنگی که پایین میپیچیدن، یه لنگی که میپیچیدن و اینی که میگه من ازارو دارم یعنی این که لنگ هم که بالا سر به اصطلاح ردای بالا سر نداشت، بالا پوش نداشت، تنش از بالا لخت بود، یه ازاری بسته بود. من خدا فرمودم خب ازارو که دادی خودت چی میپوشی؟ خب پس برو التمس ولو خاتما من حدید، برو انگشتری، حتی یک انگشتری به اصطلاح چی به اصطلاح آهنی هم باشه، کفایت میکنه، فلزی باشه، کفایت میکنه. برو بردا بگم. رفت بنده خدا فقیر بود، هیچ هم رفت روش نشد از این ور. یه انگشتری به اصطلاح فلزی، حالا قیمتش چقدره؟ چند انقدر ارزشی نداره دیگه، تو هر جا افتاده، اما روش نشد از این ور بپرسه. خب حیاش داشت، اومد یا رسول الله ندارم. فرمودند که خب شما چقدر از قرآن حفظ داری؟ گفت فلان سوره فلان سوره، با دستش اشاره میکرد. یعنی که با دستش اشاره میکنی یعنی چی؟ یعنی کمه بازم. یعنی کمه. اگر مثلا زیاد میمون میگفت یا رسول الله 5 جز حفظ دارم، 4 جز حفظ دارم، 1 جز حفظ دارم. جزی نگفت نصف قرآن، نگفت ربع قرآن. همین که حساب کرد یعنی چی؟ یعنی سوره قل الله احد رو حفظ دارم، سوره الناس رو حفظ دارم، سوره تبت رو حفظ دارم، سوره فلان رو حفظ دارم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند برو، تو رو ازدواج دادم به این خانم به ما معک من القرآن، با اون چیزی از قرآن که حفظ داری، همین سوره‌ای که حفظ داری بهشون یاد بده. اجر و به اصطلاح همون اجره به اصطلاح حقوقی که به اصطلاح باید ایشون به اصطلاح پرداخت می‌کرد، این مهریه‌اش. یعنی چی؟ یعنی اینی که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌بینند یه خانومی اومده، این خانم براش چی مهم است؟ براش مهم است که خودش رو از فساد و از اون به اصطلاح به اصطلاح آیندهش مشخص نیست، به اصطلاح از این خودش رو نجات بده، خودش رو حفظ کنه و یه همسر داشته باشه. این دید این خانم یه دید ارزشی است. وقتی خودش رو اومده به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تقدیم میکنه، یعنی چی؟ میتونست بره مثلا پیش عبدالرحمن ابن عوف یا عثمان ابن عفان، این میلیونرها
پیامی بفرسته که به اصطلاح نه این براش میلیونر مهم نیست، این براش ارزش مهمه، شخصیت مهمه. اینجا این براش قرآن مهمه. قرآن رو الان بگیریم به اصطلاح هدیه این خانم بکنیم، مهریه این خانم بکنیم، این دیگه از این بیشتر چی میخواد؟ این ازدواج شد. یه مورد دیگه هم برعکس این مورد رو داریم. طرف اومد پیش رسول خدا صلی الله علیه و سلم که یا رسول الله من رفتم خواستگاری از انصاری ها. اولین مطرح که آیا انتخاب درست هست یا نه؟ پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که آیا دیدی دختره رو؟ چون تو چشای انصار یه چیزایی هست. این فقط از باب اینه که چشای انصار چی بود؟ چشای انصار مثل چشای بقیه. اما خب تو چش یه سفیدی هست، یه سیاهی هست. رنگ چشمشون شد. یعنی اینو تشویق کردن که نگاه کردیش، دیدیش، باید ببینی که بعدا نگی که آقا چشش کج بود نمیدونم ندیدم فلان. گفت یا رسول الله من دیدم، پسندیدم، همه چی شده. خب حالا چی میخوای؟ من مهریه بالاست، میخوام که کمکم کنی. ببینید این آقا اومده روی خودش یه فشاری رو قبول کرده، الان اومده به گدایی افتاده، داده قرض میگیره، گدایی میخواد بکنه، کمکم کنی. مهریه چقدره؟ گفت که مهریم 4 اوواق نقره است، یعنی چیزی نزدیک به 470 و اندی گرم، یعنی نزدیک به نیم کیلو نقره. نیم کیلو نقره. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن نه ما هیچی برات نداریم، حاضر نیستیم کمکت کنیم. کمکت نمی‌کنیم. چرا؟ مگه چی؟ این چه وضعیه؟ مگه شما نقره رو میرید از این کوها پیدا میکنید میارید؟ نه نگار تو که سنگی مگه از کو گرفتی؟ انقدر زیاده که شما کیلو دارید مهر میکنید. واقعا یعنی که انگار که نقره رو رفتی از کو کندی، یعنی تو میری کنار کو یه نقره سنگ برداشتی نیم کیلو میخواد بده به کسی. خیلی ساده است. خیلی قضیه رو ساده گرفتید، الان توش افتادی. یعنی اشاره رسول صلی الله علیه و سلم به این بود که نقره که به سختی به دست میاد رو شما الان مفت داری همینجوری کیلو میخوای بدی، یعنی زحمت داشتی، زحمت کشیدی. اشاره به این است که این مهریه خیلی بالاست. ما قبولش نداریم. چون که خودت قبول کردی، الان مسئولیتش مال خودت. اگر مهریه کم میبود گفتن برادرتون ازدواج میخواد بکنه، همکاری کنید. یا کسی گوسفندی میداد، کسی به اصطلاح مشارکتی میکرد، قضیه حل میشد. اما وقتی که توی مهریه بزرگ رو انتخاب کردی، خودت بدونی. ما تنها کاری که میتونیم بکنیم خب پیامبر رحمت الله للعالمین هست. حالا یه بنده خدایی کار اشتباهی کرده، فرمودن که خلاص وقتی به اصطلاح غزوه‌ای چیزی اومد شما رو شریک میکنیم، حالا بعدش غنایمی چیزی به دست آورد حقت رو میگیری، مبلغ یه جوری جورش کن، خودت جورش کن. خب اینه که ما در قضیه مهریه یک قانون داریم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تشویق میکنن ما رو و میفرمایند که بیشترین خانم ها برکت در زندگی، بیشترین خانم هایی که برکت تو زندگیشون هست چی هست؟ ایسرهن مؤونه، اونایی که مهریهشون بسیار یسیر هست، نه کم، خیلی آسون. یعنی یه وقت هست که کم برای طرف، برای من کمه، برای این طرف مقابل خیلیه. درست. در جامعه کی بود که بالاتر از رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه؟ هیچ کس. کی بود که دختراش عزیزتر باشند از دخترای پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم؟ هیچ کس. حضرت ام المؤمنین عایشه صدیقه میفرمایند که پیامبر ازدواج نکردن هیچ با یکی از همسراشون یا هیچ یکی از دختراشون رو به ازدواج در نیاوردن مگر اینی که مهریه‌شون از 500 درهم کمتر بود. چقدر میشه معادل روز اگه بخوایم اون حساب کنیم؟ معادل روز یه چیز بسیار بسیار کمی میشه که مثلا این از اون نیم کیلو نقره که اون صحابی گرفتم کمتره، خیلی کمتر. اون نیم کیلو نقره به اصطلاح 5 اوواق بود که یه چیز بسیار زیادی. این به اصطلاح این چیزی اون حدود نیم کیلو به اصطلاح نقره اون وقتا چیز حدود 1600 درهم میشد. حالا ما میگیم 500 درهم، یعنی یه سوم اون مبلغ 150 گرم نهایتش نقره. این بالاترین سقفی بود که پیامبر یا مهریه میگرفتن یا مهریه میدادن.
یعنی خود حضرت علیه السلام وقتی که انتخاب میکنن این سقف انتخاب میکنن. این بالاترین سقف بود. یعنی ما مهریه‌های کمتر از 200 گرم کمتر نقره. هم داشتیم از پیامبر. به اصطلاح مهریه‌ها مختلف بود، به اصطلاح هم برای دختراشون هم برای به اصطلاح خودشون در ازدواجاشون مهریه‌ها مختلف بود. اما این بالاترین سقف تا این حد میرسیده. امام ابن قدامه یک برداشت خیلی جالبی دارند از این. میفرمایند که این بالاترین سقف مهریه باید باشه که بعد از این دیگه نباید کسی مهریه داشته باشه. امام ابن تیمیه هم این رو قبول دارن، میگن که بله انسانی که به اصطلاح خیلی وضع اجتماعیش خوبه میخواد مهریه بالا بده، این مهریه سقف قرار داده بشه. بعد از اون هر کسی مثلا مهریه میخواد بده پایین از این سقف باشه، یعنی نهایتش از این 500 درهم بیشتر نشه. 200 درهم بیشتر نشه. یعنی بگو آقا یک به اصطلاح چند صد بگیم 200 مثلا 20 گرم نقره نقره نه طلا. نقره من. پس اینی که مهریه در واقع یه ارزش نیست، مهریه رمز هست که به اصطلاح مگه ما در همین مسائل خودمون وقتی میخوایم به کسی نشون بدیم که ما خیلی دوستش داریم، مادر از مادر عزیزتر کیه؟ ما چه کار میکنیم؟ تو راه میایم یه گل میگیریم میبریم به مادرمون. همسر چقدر عزیزه؟ یه گل، یعنی ما یه شاخه گل رو رمز قرار دادیم بر چی؟ بر عشق بی‌نهایت. درست. خب پس این یه رمزه، مهریه هم یه رمزه، بها نیست، هدیه است. برای چی؟ برای به اصطلاح زیاد شدن محبت و عشق. حالا که این یه هدیه هست، این نباید سد راه ازدواج باشه. همینجا اجازه بدید جناب دکتر یک توقفی داشته باشیم. برای شما بینندگان عزیز بحث درباره چایتون هم که یخ کرد دیگه، ببخشید من جناب دکتر رو مشغول صحبت بودم، من چایمو نصفش حداقل خوردم. بحث مهریه آنچه که جناب دکتر اشاره فرمودن بحث مهمی است که ما باید درباره‌اش یک فکر اساسی بکنیم. سنت رسول صلی الله علیه و سلم به همراه برخورد با مهریه 200 گرم نقره نهایتش هست، ولی آنچه که ما در بسیار از مناطق خودمون الان ما می‌بینیم به نقره که هیچی، اصلا خود طلا هم میرسه به کیلو طلا، اصلا کیلوها طلا 1300 و چند سکه سال تولد عروس خانم فلان بوده. من یک مژده هم به آقایون بدم. بفرمایید. بس قبل از میان برنامه قبل از میان برنامه تا آقایون ناامید نشن، اونایی که به اصطلاح مهریه‌های سنگین میدن، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم یکی از اخبار روز قیامت رو به اصطلاح نزدیک شدن قیامت رو اشاره میکنن که یکی از شرط‌های که به اصطلاح از علامت‌های قیامت اینه که مهریه‌های زنها بالا میره، بعد افت میکنه، بعد از اون هرگز بالا نخواهد رفت. خب ما الان با چند هزار سال منتظر باشیم تا این آقایونی که زیاد مشکل دارن میتونه این مقدار منتظر باشن تا قیامت برسه. اجازه بدید و همراه شما بینندگان عزیز میان برنامه ببینیم، برمیگردیم و در خدمت شما خواهیم بود ان شاءالله باز با ادامه موضوع علی خصوص بحث مهریه و برخی از مناطق حالا نام دیگری داره به اسم شیربها و پیشکش یا پیشکش، حالا تعبیر مختلف در هر منطقه استفاده میشه. روی این بحثی داریم که باز ان شاءالله با همراه شما عزیزان ادامه خواهیم داد. همراه ما باشید. همچنین هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني ورفيقة العمر الذي أيامه في بيتها أزكى من الريحان هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني ورفيقة العمر الذي أيامه في بيتها أزكى من الريحان هي أم أبنائي وروضة مهجتي
وشريكتي في الفرح والأحزان، هي من إذا مل الفؤاد رأيتها زهرا جديدا يانع الألوان، وإذا اشتكيت من الصعاب وجدتها سهلا مريحا لين الأركان، وإذا أتيت من الظهيرة متعبا كانت كأنفاس النسيم الحاني. في وجهها أمل وملء عيونها، هي نعمة الرحمن يا إخواني. نمشي على درب السلام وفي يدي يدها فتشعرني بكل أماني. في وجهها أمل وملء عيونها، هي نعمة الرحمن يا إخواني. نمشي على درب السلام وفي يدي يدها فتشعرني بكل أماني. هي أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان، هي من إذا مل الفؤاد رأيتها زهرا جديدا يانع الألوان، وإذا اشتكيت من الصعاب وجدتها سهلا مريحا لين الأركان، وإذا أتيت من الظهيرة متعبا كانت كأنفاس النسيم الحاني. يا رب فاملأ بالمحبة بيتنا والود والإخلاص والإيمان. بعد از سلام مجدد خدمت همه شما خوبان و سروران، همچنان با شما هستیم با ادامه بررسی موضوع راهکارهای ازدواج آسان در برنامه دیگر از برنامه‌های سفره دل. نظرات، پیشنهادات، انتقادات و سوالاتتون رو میتونید با ما در میان بگذارید. ما در یک ربع با قسمت یک ربع آخر 15 دقیقه آخر برنامه حتما ان شاءالله مطرح خواهیم کرد سوالات شما عزیزان رو، و در برنامه‌های پیش رو هم حتما موضوعاتی که مرتبط با برنامه‌های ما باشه، اونایی که گذشته رو در برنامه مطرح خواهیم کرد. آنچه که مرتبط با برنامه‌های پیش رو هست حتما ان شاءالله بیننده برنامه‌های پیش رو خواهید بود تا به پاسخش برسیم. جناب دکتر، قبل از اینکه به سوالای بینندگان برسیم، موضوع مهریه رو بخاطر اینکه بخوایم جمع آوری بکنیم، شما اشاره فرمودید که حدود 200 گرم نقره و با توجه به نرخ روز ایران فعلا
احمد جان میگه گرمی 2000 تومان تو ایران نقره فعلا و یه چیزی معادل 4 میلیون تومان در میاد. یعنی 4 میلیون تومان ایران 1000 و خورده دلار. یعنی مهریه‌ای که در زمان رسول صلی الله علیه و سلم به نرخ امروز گذاشته شده برای دختران رسول صلی الله علیه و سلم که تاج سر تمام دختران اسلام و زنان اسلام هست. الان در بحث مهریه خب صحبت‌های مطرح میشه که الان ما اگه مهریه کم باشه، به عنوان مثال مهریه کم باشه، خب بیشتر از طرف خانواده دختر، داماد جرأت پیدا میکنه که به خاطر اینکه به هر حال صدی جلوش نیست که بترسه از اون در بحث طلاق. ما شما اشاره فرمودید حتی در دوران قبل از ازدواج، همین دوره عقد، حالا بین عقد تا ازدواج هم اگر بخواد طلاق بده، شرع مقدس، شرع اسلام بهش میگه که باید نصف مهر رو پرداخت بکنه. این به هر حال حکم فقهی است. برداشت میشه گویی که بخشی از یکی از حکمت‌های مهریه شاید این باشه که یک سدی باشه، مانعی باشه برای جلوگیری از طلاق. و خب الان ما با بالا بردن این مهریه میایم چیکار میکنیم؟ میایم یک به هر حال ابزاری برای فشار آوردن به داماد در مراحلی که خدایی نکرده حالا کلش داغ میشه، سنگ میخوره، اخلاقش عوض میشه، میخوایم جلوشو بگیریم که به راحتی نتونه طلاق بده دختر ما رو و یک مانعی جلوی راهش هست. به همین خاطر ما بارا میبریم مهریه رو. بعد تازه مهریه هم کی داده و کی گرفته، ما که همین الان از داماد نگفتیم که مثلا اگر 1000 سکه طلا میگیم یا مثلا اگر 100,000 دلار میگیم یا 50,000 60,000 دلار میگیم که همین الان که نگرفتیم ازش. اینو میندازیم به هر حال فقط قرار میدیم تا دخترمون رو یه جورایی حاشیه امنیتش رو بیشتر کنیم. نظرتون در این باب چیه؟ ببینید استاد سلیمانی عزیز، خداوند متعال میفرمایند و من آیاته ان خلق لكم من انفسکم ازواجا، از نشانه های عظمت و بزرگی خداوند متعال هست که برای شما از خود شما انسان ها از جنس خودتون همسرانی رو انتخاب کرد، آفرید. برای چی؟ حکمت این ازدواج چی هست؟ لتسکنوا الیها، یک نوع آرامشی به وجود بیاد، آرامش نفسی روحی روانی به وجود اومد. بعدش و جعل بینکم مودة و رحمه. اساس و پایه و ازدواج چی هست؟ همون عشق و محبت و عاطفه. عشق و محبت با عصا درست نمیشه. که من بیام از شما بخوام که منو دوست داشته باش، یه عصایی دستم بگیرم، دوست می‌داری یه بزنم تو کلت. خب من یه مهریه بگیرم دستم، دخترمو خوب به اصطلاح ازش بهش میرسی یا بزنم به کلت. خب جلوی من لبخند خواهد زد. وقتی من رفتم چی؟ عصا یادش میره. خب هیچ وقت مهریه باعث زیاد شدن محبت یا با مانع طلاق نمیشه. مانع طلاق؟ اگر چطور مانع طلاق نمیشه؟ مثلا بعضی وقتا میبینیم که طرف میخواد طلاق بده اما تنها چیزی که جلوشو گرفته مهریه است. مهریه خیلی سنگینه، نداره بده. آفرین. چطور اما مانع اینجا نمیشه؟ چی شده؟ اینجا طلاق واقعی صورت گرفته. یعنی یه طلاقی ما گفتیم قبلا طلاق عاطفی اگر اسمشو بذاریم، مصطلح اجازه بده این واژه، یعنی این مرد این فرد رو، این دختر رو نمیخواد. الان این دختر در حیات این، در زندگی این مرد چه هست؟ یک کلفت هست، نوکر به تمام معنای کلمه، تو سری میخوره، ارزش رو کاملا از دست داده. اگر همین مهریه نمی بود آزاد میشد. یعنی ما با مهریه چه کار کردیم؟ ما با مهریه گرفتیم، حبسش کردیم، دخترمون رو یک تنابی انداختیم رو گردنش، دادیم به دست این فرد ناباب که ای ناباب احتمال داره که تو دختر ما رو رهاش کنی، پس این تناب دستش بگیر، رهاش نکن. ما با مهریه بالا در واقع بزرگترین اهانت رو به دخترمون کردیم. اگر این مهریه نمی بود و این فرد ناباب می بود، واقعا نمیخواستش، محبتی نیست، عشقی نیست، چیکارش میکرد؟ دختر رو طلاق میداد. خب آزاد میشد از یک زندگی آتشین. بد و بدتر حداقل بد اتفاق میافتاد. بد اتفاق میافتاد. خب اما ما اومدیم این کار کردیم. الان مرد چه کار میکنه؟ ببین مهریه اولا
این برداشت رو باید از کله بعضی از افراد پاک کنیم، دلیتش کنیم که آقا این مهریه مال خانواده نیست، این مهریه مال بابا نیست، مال مامان نیست، این مهریه حق خانم هست، به هیچ کسی دیگه تعلق پیدا نمیکنه. اگر بخواد ببخشه خود خانم میبخشه، اگر بخواد بگیره خودش میگیره. خب الان اینجا پدر مادر که زحمت کشیدن، مثلا مادر یه مدت شیر داده بهش چند سال، پدر بزرگش کرده، حالا چون بعضی از مناطق ما این تعبیر رو داریم شیربها که میگن حالا انگار که مادر شیر که داده قیمت شیرایی که داده داره میفروشه، حالا باز اونی که شیر خوش داده به بچه‌ش یکی یکی حساب میکنه شیر خشکش هم مال فلان جا بوده. اونی که شیر گاو داده چی؟ خب خریدا داده دیگه، مفت کنه گاوه رو که نیاورده. خب باید گاوه بیاد درخواست کنه که پول شیر منو بدید. حالا از شوخی هم که بزنین جناب دکتر، الان موضوع بحث خود این شیربها مثلا، حالا مهریه باز یک کمی وضعیتش ظاهرش قابل تحمل تر هست، ولی خب قیمتا خیلی میره بالا. در مقابل ما شکل دیگری داریم که جای مهریه رو گرفته به اسم همین شیربها، طرف نرخ میگذاره. اصلا با این تعبیر بعضی وقتا میگن دخترتو چند دادی، توی بعضی از مناطق با این تعبیر میگن. اصلا مثلا میگه که من $10,000 قیمت دادم، $10,000 دادم، بعد تا اون سنت آخرش، حالا ریال آخرش هم بابایی میگیره و تا نگیره اصلا اجازه نمیده دامادو که اون من تو کوچه و اون خیابون قدم بگذاره و قبل از این که همه هم که گرفت قشنگ به جیب گذاشت، بعد تازه موافقت میکنن برای مراسم ازدواج. اینو حالا چیکارش کنیم؟ یعنی این وضعیت رو که حالا شما میفهمید که و نظر دین و دین اسلام هم این است که مهریه مال خانمه، مال دختره و این حق رو داره که ببخشه و میتونه که اصلا بگه آقا من مهرم رو برای شوهرم بخشیدم شرعاً، الله تعالی میفرماد اگر بخشیدن فإن طبن لکم، اگر برای شما بخشیدن فکلوه هنیئا مریئا، یعنی نوش جان شما، مثل آب زلالی بنوشید اینو. الان ما در خیلی از مناطق یکی از معضلاتی که داره میگه حکایت فرزند برای به دست آوردن این مهریه‌ای که حالا مؤجل قبل از ازدواج ازش میگیرن به اسم شیربها، به اسم هر چیز دیگری که هست، $10,000 $15,000 احیانا مهاجر میشه. شاید مثلا در افغانستان ما این مصیبت بیشتر داشته باشیم، طرف حرکت میکنه از افغانستان هجرت میکنه، یک جوانی میره ایران برای کارگری، سالها در کارگری میذاره عمرش، به خاطر چی؟ به خاطر اینکه فقط پول این شیربها رو پیدا بکنه، سالها در به در میشه، چه بسا رفته همونجا و به انحراف کشیده شده و موارد فراوانی. اینها رو چیکار باید کرد؟ یعنی مشکل رو چگونه حل بکنیم؟ خانواده پدر هم میگه خب حق منه، دختر بزرگ کردم، حالا باز خدا نکنه به دختر دیپلم و لیسانس هم داشته باشه نرخش میره بالا دیگه، چون به هر حال هزینه درس و از روز اولی که به دنیا اومده تا آخر همه حساب میکنن گردنش. پس ما یک اساسی که در خانواده داشتیم که همون رحمت و مودت هست، با این شیوه برخورد از بین رفت. یعنی ما تبر زدیم و این مودت و رحمت رو شکوندیم به اسم چی؟ به اسم مهریه که طرف اصلا از خونش در بدره، جایی که لتسکنوا الیها بشه جای آرامش بشه جای دردسر شد. پس این مهریات کلن اصولا اینها خلاف شرع هست، خلاف برنامه ازدواج هست، هدف ازدواج که بسیار پروسه ازدواج هست، خلاف اون هست. این رو از هم میپاشه که طرف به صورت ازدواج کرده، حالا برو دنبال قرض و قرضه و نمیدونم برو سفر که پول جمع کن که مهریه رو بدم. خب و یا اینی که به اصطلاح پدر یا کسی دیگه اون مهریه رو بخواد و به جیبش بزنه، که این به اصطلاح یه ظلم اجتماعی بزرگتر هست، که به اصطلاح این ظلم هست، این یه نوع راهزنی هست که طرف میاد پول کسی دیگه رو بالا میکشه. اینهایی که تو جامعه هست باید اصلاح بشه. اینها همش به اصطلاح سببش هست. سببش اولا این جامعه، این افراد این اصلا معنی مهریه رو نمیدونن که اومدن به اصطلاح اینی که میاد به اصطلاح بهش میگه شیربها، این یک به اصطلاح حرف بسیار زشتی هست که مادری بیاد بگه که من به اصطلاح دقیقاً مثل یه گاوی که به اصطلاح بلا نسبت همه بینندگان کسی بیاد بگه که مثلا ما شیر گاو ما رو خریدید به قرار دادید حالا پولشو بس بدیم. خب من میرم به اصطلاح بچه‌م با یک گاوی به اصطلاح اتفاق میکنم با یه مزرعه‌ای که آقا روزی 1 کیلو شیر به من بدید. آخر بنده خدا میاد پولشو طلب میکنه. خب با این تشبیه واقعا ما داریم به خودمون هم اهانت میکنیم، به دخترمون هم اهانت میکنیم که توی دختر پیش ما هیچ ارزشی نداری.
پس معنای مادریت کجا رفت؟ معنای پدریت کجا رفت؟ نمیدونم بهشتی که زیر پای مادر شد کجا رفت؟ این مادر که بهشت رو زد اون بر انداخت. پدر به اصطلاح گفت که من پدر نیستم، من یه به اصطلاح یک موجی دور بزرگ کردم، مثل این کار که ما این بره گرفتیم بزرگش کردیم حالا میخوایم بفروشیم. تجارت میکنن. کار تجارت دیگه. خب بعدم که میگه آقا چند فروختی، چند گرفتی، خب اینا همه این معانی هست که به اصطلاح ما رو به یک زمانای برده فروشی میبره. ما الان داریم برده فروشی میکنیم. دقیقاً مثل همون نکات کنیز فروشی شد دیگه. طرف میگه این کنیزه این ویژگی داره، این ویژگی داره، این ویژگی داره، قیمتش بیشتر. دقیقاً طرف وقتی میاد میگه که مثلا خوشگله، نمیدونم بازوهاشو نگاه کن، آشپزی هم بلده، نمیدونم خیاطی هم بلده، مدرک اینو هم گرفته از نظر فلان فلان، این ویژگی هایی که تو بازار به اصطلاح آدم فروشی کنیز فروشی میگفتن. وقتی هم طرف گرفتش دیگه، کسی که میاد به اصطلاح 1000 سکه میده یا مهریه بزرگ میده در واقع کنیز خریده. فردا این پدر حتی جرئت نمیکنه که بگه به اصطلاح یه حرفی بزنه. خود همون همسر جرئت نمیکنه که بگه من این کارو نمیکنم یا این به من زور نگو. بابا من این همه پول دادم. اگه اینو میرفتم به اصطلاح چند تا به اصطلاح چیز گاو نر میخریدم زمینو شخ میزدن. گفتم این همه پول دادم برای چی؟ پس اینجا قضیه، حالا چه وقت ما این ترس رو داریم؟ این وقتی داریم که همچنین انسان نابابی رو اگر ما چرا اصلا بهش دختر میدیم؟ وقتی که ما به کسی دختر میدیم در واقع ما دختر نمیدیم، ما پسر میگیریم. اون خانواده‌ای که به صورت دختر میگیرن در واقع یه دختر به دختراشون اضافه میکنن. کیه که رفته دختر خریده؟ دختر رو با عشق، با محبت، با خوبی میشه به اصطلاح جذبش کرد و میشه به اصطلاح دختر خودش کرد. وقتی شما میایید یک آقا پسر رو میایید به اصطلاح بشه، ببین ازدواج حضرت علی با فاطمه زهرا میاد، همه میاد خواستگار، همه آرزو دارن که به اصطلاح داماد پیامبر باشن. خب بعضی از انصاری ها میان میبینن که بابا برای فاطمه مناسب ترین علیه، بچه خانواده است، تو همین خانه بزرگ شده، حتما هم چشش هست و به هر حال این حرفو همه جوون هم هست، روش نمیشه، پدر وفات کرده کسی نیست. علی جون خودت دست به کار شما، فاطمه ازدواج خواهد کرد. علی چیکار میکنه؟ خودش میره خواستگاری، میره اونجا دهنش وا نمیشه. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله میپرسن ها علی کاری امری فرمایشی؟ هیچ، رنگش رفته عرق کرده، رنگش پریده که یا رسول الله چی بگم. حالا خود رسول الله صلی الله علیه و آله 3 بار میپرسن، بعدی میفهمن که بله این قضیه از چه قراره. میپرسن که دیگه اینجا نه مهریه‌ای، نمیدونم حرفایی، نمیدونم کلمبوس رو اینا مطرح نمیشه. صحابه میدونن، حضرت عثمان میدونه که خب این جوون هیچی در بساطش نداره، برم بهش بگم این مبلغ رو بگیر، خب نخواهد گرفت. علی دیگه اون عزت نفس داره، میگه علی جان توی چی درعی داشتی، یک سپری داشتی، میفروشیش؟ میگه پولم نیاز دارم. میگه من به 400 درهم ازت میخرم. میفروشه. خب ببین قضیه چی هست؟ قضیه 400 درهم و نمیدونم اینو کل ماجرای ازدواج. آقا این یه چیزی کمک کنه، آقا سعدی یه چیزی کمک میکنه، ولیمش به من، ولیمش چیه؟ گوسفند. اون میاد میگه خونه که نداری خونه من، حارست میاد میگه خونه من بگیر. هر یکی یه جوری جامعه با هم، یعنی بسیار چقدر ازدواج آسون تر باشه اینقدر معنای محبت، دوستی، الفت اینا بیشتر میشه. اما هرچی به خودمون فشار بیشتر بیاریم به همین اندازه از ارزش‌های عشق و محبت و مودت و رحمت دور میشیم و زندگی واسمون تلخ و تلختر خواهد شد. شما که میتونیم این مشکلات رو به همراه شما بینندگان عزیز بالاخره بعد قدمی برداریم. به هر حال خصوص خانواده‌های عروس و داماد از خودمون باید شروع بکنیم برای شکستن این عرف‌های غلط و عرفایی که خودمون هم خیلی وقتا با دل ناخواسته بعضی وقتا داریم تحملش میکنیم. متاسفانه ان شاءالله بشکنیم. در برنامه‌های پیش رو بیشتر و بیشتر صحبت خواهیم کرد. اجازه بدید جناب دکتر به چند تا از پیام‌ها و پرسش‌های بینندگان عزیزم بپردازیم. خواهری فرمودن 28 سالم، 3 تا فرزند دارم. شوهرم خلاصه صحبتشون اینه که شوهرم هم اجتماعی نیست و خیلی زجر میکشم از ایشون، از برخوردش، از رفتارش و به این ازدواجم راضی نبودم و ظلمی است که از طرف پدر بر من صورت گرفته. چه پیشنهاد و راهکاری دارید؟ و ایشون میگه تو من
تنها دلیلی که برای موندن من هنوز کنار شوهر مونده 3 تا دخترم. خواهر عزیز، من پیشنهاد میدم که شما برید یه دوش بگیرید. اول همین مخ عزیزتون رو یه شستشوی بدید. اولا من میگم که این طرح شما، سوال شما به این شیوه خودش بیانگری این هست که شما خیلی پرتید از زندگی، معنای زندگی رو نفهمیدید. اول این که میگید که پدرم به من ظلم کرده. کدوم پدره که به بچهش ظلم کنه؟ پدر شما خوبی شما، سعادت شما رو خواسته. هیچ پدری نیست که شقاوت و بدبختی دخترش رو بخواد. پس پدر شما بهترین سوژه‌ای که بنا به تجربه خودش، بنا به زندگی خودش میدونسته، بهترین سوژه رو برای شما انتخاب کرده. حالا شما این سوژه رو منفی برداشت کردید، همونطور که در ابتدای برنامه گفتم. شما بیایید الان به این تقدیر خداوند راضی باشید. شما راضی بودید و دلیلش همین 3 تا دختر هست. من سراغ ندارم کسی مثل شما رفته باشه گوگل رو باز کرده باشه نوشته باشه 3 تا دختر، یه سایتی اومده باشه این 3 تا دختر رو دانلود کرده باشه. پس این 3 تا دختر خودشون بیانگر این هستن که شما با هم عشق داشتید، اما یک به اصطلاح ویروسی به اصطلاح تو ذهنتون بود، یه میکروبی که همیشه شما رو میگفت که شما رو به زور دادن، فلان دادن. اصولا خانم‌ها زود هی مزاجی طبع هستن. یه وقتی خوشی، یه وقتی ناخوشی و به اصطلاح فکر می‌کنی تنها چیزی که نه خواهر عزیز، چیزی که باعث شده شما در کنار هم باشید محبت و عشق بوده. این محبت و عشق احیانا پررنگ میشه، احیانا کم رنگ میشه. وقتی کم رنگ میشه همون به اصطلاح حس منفی بافی شما به اصطلاح گل میکنه و شروع میکنه این دوری مینالی. توصیه من به شما اینه که شما بیایید خدا رو شکر کنید. خداوند به شما شوهر داده، 3 تا دختر داده، دخترای ناز، ان شاءالله که بتونی بزرگشون کنی و تربیتشون کنی و یک چک، یک به اصطلاح برگه هم بهت داده دخول بهشت. شما مستقیم میرید بهشت. 3 تا دختر دارید، این 3 تا دختر رو تربیت کن. وظیفت رو همونطور که در ابتدا برنامه گفتم برای در حق شوهرت به نحو احسن انجام بده. شوهرت اجتماعی نیست که نیست، نمیخواد خونه این اون بره، نره. این شما هیچ در زندگی شما هیچ نباید تأثیری داشته باشه. اجتماعی نیست، کسی میخواد بیاد، کسی نمیخواد نیاد. اصلا به خونه هیچ که نره، خونه هیچ که تو هم تو خونهش قبول نکنه. شوهر شماست. شما شوهر دارید میلیون ها خانم هستن که آرزو دارن شوهری مثل شما داشته باشن. شما به اصطلاح 3 تا دختر گل دارید، میلیون ها خانم هستن که آرزو دارن یه دختر چر هم داشته باشن. پس نعمت های خدا رو ناشکری نکنید و زندگیتون رو بسازید، شاد باشید. شما وظیفتون رو در قبال شوهرت به نحو احسن انجام بده. این چیزی است که روز قیامت ازش پرسیده خواهی شد. اینی که شوهرت اجتماعی نیست، بد میکنه، اینو از شما نخواهند پرسید. پس خیالت تخت باشه، زندگیتو شاد کن، زندگیتو به هم نریز که فرداش خدای نکرده در جلوی خداوند متعال بازخواست بشی. خواهر دیگری پیام صوتی فرستاده بودن. خلاصه صحبتشون این بود که من شوهرم، ایشون هم گفتن چند سالی هست ازدواج کردن ولی شوهرشون پایبند نیست به دین، نه به نماز نه به روزه و بین عبادت‌ها. و وقتی که ایشون تذکر میده که مثلا نماز بخون، چرا نماز نمیخونی، ایشون در پاسخ میگه تو که نماز خوندی به کجا رسیدی؟ نماز بده مثلا خدا چی به تو داد که باز به من نداده باشه. و استهزا میکنه به نحوی به برخی از عبادت‌ها و برخوردشون هم ظاهرا در ادبیاتشون ادبیات خیلی نامناسبی رو استفاده میکنه. حتی ایشون در ادامه گفته بود که من وقتی که تذکر میدم حداقل جوری بچه‌ها رعایت بکن که اینا بعداً ازت یاد میگیرن و وقتی که من تو دریوری میگی و بی احترامی میکنی فردا روز اینا وای مثلا اینجوری خودت هم همین برخورد با خودت دارن، باز همونجا باز گوش نمیکنه و بیشتر میشه برخوردش. چه کار باید بکنم؟ خواهر عزیز، اولا همونطور که در ابتدا برنامه گفتم شما معلم نیستید. حق ندارید به شوهرت امر و نهی کنید این کارو بکن اون کارو نکن، این حرفو بزن اون حرفو نزن. وقتی این رو میگی خب واکنش نشون میده و خیلی طبیعی هست. شما به جای این باید در طی زندگی عشق و محبتی در به اصطلاح زندگی تجلی میکرد، خودت میساختی. عشق ساختنی هست. انشالله فرصتی بشه آقای سلیمانی که ما اصلا یک برنامه بذاریم که چطور عشق رو بسازیم تو خانواده. انشالله این عشق ساختنی هست و دست شما هست، چون که شما ادعا میکنید که فهمیده هستید. پس وظیفه به اصطلاح اگر این خانواده به هم ریخت همه چیزش وظیفه شماست. شما گناهکار هستید در به اصطلاح به هم ریختن. اما یه مورد دیگه که شما اشاره فرمودید اینه که به اصطلاح شوهرتون پایبند به دین نیست و استهزا میکنن. این دیگه یک خط قرمز هست. اولا نباید شما همچین شوهری رو انتخاب میکردید.
الان که انتخاب کردید تا اینجا رسیدید، وقت ملامت کردن نیست، وقت اصلاح کردنه. شیوه اصلاحش هم اینه که با این شوهر اصولا زندگی شما نباید ادامه پیدا میکرد. شوهری که به اصطلاح به دین استهزا میکنه یه نوع کفر هست. غالبا این کار رو از روی حماقت میکنه، نادانی هست، جهالت هست، یک نوع رد فعل هست در مقابل شما. بهترین شیوهش این است که شما افرادی رو از خانواده خودت انتخاب کنید، افرادی رو از خانواده ایشون انتخاب کنید، با هم بشینید و این مسئله رو حل کنید. اگر این مسئله غیر قابل حل بود، این طرف از خط قرمزها گذشته بود، اینجاست که دیگه فتوای فقهی هم این است که این شوهر بر شما حلال نیست، نیازی به طلاق هم نیست، طلاق خود به خود جدایی واقع شده است، قضیه کفر و ایمان مطرح میشه. این مسئله حل شدنی هست که غالباً حل شدنی هست، چون این من احساس میکنم از به اصطلاح سوال شما که این شوهر شما یه نوع واکنش در مقابل یه چیزایی داره بر علیه شما. شما کارایی کردید یا خانواده شما کارایی کردن که این شوهر داره، حالا اشتباه بوده یا نبوده، ایشون برداشتش این بوده که شما از حد خودتون تجاوز کردید، الان این میخواد از شما به نوعی انتقام بگیره. وقتی میگه که شما نماز میخونی به کجا رسیدی، همینه، یعنی این با خداش دشمنی نداره، با شما مشکل داره. ببینید مشکل کجاست، بشینید با هم، خانواده ها بشینن این مشکل رو حل کنن. در غیر این صورت این زندگی شما به این صورت به اصطلاح ادامه پذیر هم نیست و مشکل ساز است، هم برای خودتون هم برای بچه‌هاتون. اگر این شوهر اصلاح نشد که حتما اصلاح میشه، اون وقت دیگه حتی حقی در فرزندان هم نخواهد داشت و هم فرزندان از شما میشن و هم به اصطلاح زندگیتون حداقل از این فشار روحی روانی که دارید خلاص میشه. بیننده دیگری، البته دو تا از بیننده‌ها سوالشون شبیه هم بود که درباره اینکه همسرشون گذاشته رفته. یکی از بینندگان فرمودن که من دچار شک و تردید شدم نسبت به خانمم، گذاشت رفت و همش هم نماز میخواند و من فکر نمی‌کردم که من نماز میخوند، فکر نمی‌کردم من خیانت بکنم، حالا تمام مال و زندگیمو برداشته و رفته و گذاشته منو تنها، چیکار باید بکنم؟ بیننده دیگه هم شبیه همین محتوا داشتن که خانمم گذاشته رفته خونه پدر مادرش نمیاد. در دو مورد خانم رفته، هر دو مورد خانم رفته. مورد اول که حتی ایشون گفتن که زنم رفته و تعبیر خیانت استفاده کردن، حالا به هر حال به عهده خودشون گفتن مال زندگی من برده و خودش. در قضیه خیانت اولا که این اتهام خیلی سنگینی هست که زنی یا شوهری بنا به یک شک و شبهاتی به اصطلاح اتهام بزنه به همسرش که این حق بدون یک حجت قاطع تمام که این دیگه برمیگرده به قضایای حقوقی خیلی حاد که طرف رو میارن شلاقش میزنن که اگر نتونه ثابت کنه و ثابت کردنش هم یه چیز خیلی سخت هست، شبه محال است. حالا بس اینه که اگر طرف گفت من خیانت نکردم، خیانت نکرده. اگر گفت که من هیچ موردی نداشتم، سلام کردم، نمیدونم فلان کردم، هر چی گفت این باید، ما راهی نداریم مگر اینکه این رو قبولش کنیم. پس بشینید با شوهرتون، به اصطلاح با خانمتون، با خانواده‌اش این مسئله رو روشن کنید با صراحت کامل. اگر تونستید این شک رو برطرف کنید، برگردید زندگیتون رو بسازید. اگر نتونستید شک رو برطرف کنید، زندگی با شک امکان پذیر نیست. جدا بشن. راهی غیر از این ندارن، به خصوص وقتی که شک روی خانم باشه دیگه این اصلا مرد نمیتونه تحمل کنه و به اصطلاح زندگیشون جای باریک میکشه و خدا نکرده بحرانی تر میشه. اینه که به اصطلاح اینا رو شفاف حل کنید و صداقت داشته باشید و هرچی هم که به اصطلاح طرف میگه کاملا صادق تلقیش کنید و قضیه رو حل کنید. این قضایای به اصطلاح بیشتر شبهه هایی هست که وسوسه شیطانی در ما ایجاد میکنه و بیشترن به اصطلاح مصداق نداره، یعنی این چیزا اتفاقش خیلی کم هست. درسته انحراف اجتماعی هست، درسته فیلم ها نمیدونم رسانه در بروز همچنین مواردی سهم بسیار زیادی داره و ما خودمون هستیم که این فضا رو در خانوادهمون ایجاد میکنیم. اما اینی که به اصطلاح زنی یا مردی به اصطلاح همسرش خیانت کنه، در قالب عام اینها یک اتهامات جزاف هست، یه وسوسه‌های شیطانی هست که حقیقت نداره. خیلی ممنونم جناب دکتر، وقتمون به پایان رسید. تشکر میکنم از شما و بینندگان عزیز. ما ان شاءالله بقیه سوال‌ها و پرسش‌ها رو در برنامه‌های بعدی بیشتر بهش خواهیم پرداخت. عزیزانی که نظری، پیشنهادی، سوالی دارن
و احساس میکنن که اون مشکلی برخوردن، حتما ان شاءالله از راه‌های مختلف پیامک، از طریق واتساپ، از طریق تلگرام، از طریق صفحه فیسبوک سفره دل در شبکه جانب سال حق، از پیامگیر صوتی ما، راه‌های مختلف میتونید با ما در میان بگذارید مشکلتون رو، سوالات، نظرات و پیشنهادات و انتقاداتتون رو حتما ان شاءالله در برنامه پیش رو مطرح خواهیم کرد. جناب دکتر تشکر میکنم. صحبت آخرتون با بینندگان عزیز. من تنها به صورت در طول هفته ما به سوالات عزیزان یا کتباً یا به اصطلاح صوتی جواب میدیم در طول هفته، سوالاتی که به ما میرسه. عزیزانی که سوالاتشون رو کتباً میفرستن خواهشاً یه مقداری قضایه رو بسیار بسط بدن، واضح بدن که ما متوجه بشیم که حکایت چیست. بعضی از خانم ها به خصوص همچین گنگ حرف میزنن که نمیشه به اصطلاح نظر داد. خیلی ممنونم. تشکر خاص از شما جناب دکتر که دعوت ما رو پذیرفتید. تشکر میکنم از احمد جان، منیر احمد، فرید احمد عزیز، محمد جان، عزیزانی که پشت صحنه تلاش میکنن تا این ارتباط بین ما و شما برقرار بشه. در پایان از الله مطلق برای همه عزیزانمون که از دنیا رفتن دعای بخشش و رحمت و مغفرت داریم. عزیزی در روزهای گذشته گفتن مادر بزرگشون فوت کرده، برایشون دعا میکنیم، برای ایشون و همه گذشتگان ما، پدران و مادران، خواهران و برادران، همسران و فرزندان، دوستان و آشنایان، اساتید و شاگردان اگر از دنیا رفتن که الله تعالی اونها رو مورد رحمت، بخشش و مغفرت خودش قرار بده و برای ما توفیق طاعت و عبادت و استقامت بر مسیر توحید تا آخرین لحظه حیات. تشکر خاص از همه شما عزیزان، همه شما خوبان و بله متعال میسپارم تا برنامه بعد. الله یار و نگهدار شما.